سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و یادتون نره روزگاری از خداوند چیزهایی رو طلب کردید که الان به اونها رسیدید و دارید و شاید خیلی راحت از کنارشون میگذرید و براتون عادی شده. قدر داشته هاتون رو بدونید و برای رسیدن به آمال و آرزوهاتون تلاش بکنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، مهاجرت، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. بخت از دهان دوست نشانم نمی دهد، دولت خبر ز راز نهانم نمی دهد. از بهر بوسه‌ای ز لبش جان همی دهم، اینم همی ستاند و آنم نمی دهد. مردم در این فراق و در آن پرده راه نیست، یا هست و پرده دار نشانم نمی دهد. زلفش کشید باد صبا چرخ سفله بین، کانجا مجال باد وزانم نمی دهد. چندان که بر کنار چو پرگار می شدم، دوران چو نقطه ره به میانم نمی دهد. شکر به صبر دست دهد عاقبت، ولی بد عهدی زمانه زمانم نمی دهد. گفتم روم به خواب و ببینم جمال دوست، حافظ ز آه و ناله امانم نمی دهد. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ با گله از بخت و اقبالش و شرح اشتیاقش شروع شده و به بدعهدی روزگار ختم میشه. بخت حافظ نشان از وصال یار نداره و دولت اون بیدار نیست، بختش بیدار نیست. حافظ میگه من حاضرم جان خودم رو در راه گرفتن بوسه‌ای از لب یار فدا بکنم، اما دوست جان من رو میگیره و اون بوسه رو به من نمیده. از درد فراق مردم و نتونستم به سراپرده محبوبم برم. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه هدفی که در پی رسیدن به اون هستید خیلی ارزشمنده و راه درستی رو هم برای رسیدن بهش انتخاب کردید، اما نباید فراموش کنید که در هر راهی مشکلاتی هم وجود داره و برای رسیدن به هدفتون باید صبر پیشه کنید. از مشکلات نترسید و همت و پشت کار داشته باشید. درسته که احساس بدشانسی میکنید در کارهاتون، در بخشی از کارهاتون ممکنه با ضرر و زیان مواجه شده باشید و از رسیدن به هدفتون ناامید شده باشید، اما تا میتونید باید ناامیدی رو از خودتون دور بکنید و شک و تردید رو به دلتون راه ندید، چون زمانی که ناامیدی و شک در دل شما رخنه بکنه اجازه حرکت کردن به شما نمیده و شما رو از حرکت باز میداره. همش افکار منفی در ذهنتون میاد که خب الان تو ضرر کردی، الان به نتیجه نرسیدی، چقدر دیگه میخوای تلاش بکنی و وقتت رو تلف کنی، در صورتی که اینطور نیست. بهتر از گوشه‌گیری و دوری از دوستاتون دست بردارید، به جمع دوستاتون برید و وقتتون رو در اجتماع صرف بکنید و بدونید که بدون تلاش و زحمت هیچ چیزی رو نمیتونید به راحتی به دست بیارید. سختی هاتون تموم میشه و روزهای خوش شما هم فرا میرسه. دوستان، حافظ میگه در راه رسیدن به هدفتون بهتر دست به دامن این و اون نشید، چون تنها کسی که دلسوز هست و واقعا میتونه کمک کنه به شما خودتون هستید. بهتره به جای اینکه از بقیه کمک بخواید تمام تلاشتون رو انجام بدید و خودتون بیشتر کار بکنید، تلاش خودتون رو بیشتر بکنید و مطمئن باشید زمانی که شما ناامیدی رو از خودتون دور بکنید، با وقت، با حوصله، با دقت کارهاتون رو انجام بدید، رفته رفته نتایج خوب رو هم خواهید دید.
حافظ میگه شما فردی پرکار، کمک رسان، با سلیقه، فداکار و منطقی هستید و با چنین برجستگی های روحی، با این خصوصیات اخلاقی، واقعا چرا تردید و ناامیدی رو در خودتون تقویت میکنید؟ چرا اجازه میدید افکار منفی به ذهنتون خطور بکنه و تمام وجود شما رو بگیره و شما رو از حرکت باز داره؟ سعی بکنید ناامیدی رو که مثل یک زهر کشنده است از زندگیتون دور بکنید، چون هر چقدر یأس و ناامیدی رو تقویت بکنید اوضاعتون از اینی هم که هست بدتر خواهد شد. دوستان، حافظ میگه از شخصی چاق با موهای مشکی و ابروهای پهن دوری بکنید. این شخص مثل یک مار خوشخط و خال هست که منتظر موقعیتی هست که به شما ضربه بزنه و شما رو از پا در بیاره. اگر توی روابطتون، توی کارهاتون با همچین شخصی مواجه شدید، مراقب این شخص باشید. حافظ میگه آینده شما درخشان و شادی آفرینه که همه رو خوشحال میکنه. موفقیت هایی که به دست میارید باعث خوشحالی خانواده و اطرافیانتون میشه. به مقصدتون میرسید و یادتون باشه زمانی که به مقصدتون رسیدید شکرگزار خداوند باشید و دست از غرورتون بردارید. شما انسانی با دل پاک هستید و سعی میکنید همیشه دستورات خداوند رو در زندگیتون، در کارها و رفتارتون پیاده بکنید و مطمئن باشید خدا هم فرصتهای خوبی رو در اختیارتون میذاره تا ضرر و زیانتون جبران بشه و بتونید در مسیر درست حرکت کنید و به نتیجه برسید. دوستان، اگر نیت خرید و فروش داشتید باید بگم هر دو براتون سودآوره و اگر خودتون، همسرتون یا پدرتون معامله ای رو انجام دادن این اخیراً که منفعت زیادی نصیبشون نشده، به واسطه این خرید و فروشی که در پیش دارن این ضرر براشون جبران میشه و سود خوبی عایدشون میشه. و اگر برای تغییر شغل یا تغییر مکان هم نیت داشتید باید بگم این اتفاق هم براتون خواهد افتاد. دوستانی هم که نیت ازدواج و طلاق داشتن باید بگم در حال حاضر موقعیت ازدواج براتون پیش نمیاد و زوده، اما در مورد طلاق باید بگم این کار براتون انجام میشه. و در انتهای این غزل حافظ داره میگه خودتون رو آماده یک مبارزه و یک اقدام مهم بکنید، چون طالع شما در برج هوت یعنی همون اسفند ماه هست و اتفاقات خوبی برای شما میفته که موفقیت شما رو رقم میزنه. جای نگرانی نیست. با کمی تلاش، وقت شناسی و موقعیت سنجی میتونید اتفاقات خوبی رو برای خودتون رقم بزنید. موفقیتی که هم خودتون هم خانواده شما رو تحت تاثیر قرار بده و اتفاقات خوبی رو براتون رقم بزنه. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من قرار دادید و با من همراه بودید. همونطور که همیشه بهتون گفتم، یکی از لذت بخشترین کارهایی که من بین کارهای روزمرم انجام میدم اینه که ببینم ویدیوها چند تا ویو خورده، چند نفر به جمع ما اضافه شدن و بهترین قسمت این کار برای من خوندن کامنت های پرمهر و محبت شما عزیزان هست که این انگیزه و این انرژی رو در من ایجاد میکنه که من فارغ از تمام دغدغه ها، مشکلات و مسائلی که دارم، چه در محیط کارم و چه در منزل، اما دوست داشته باشم ادامه این راه و ادامه این مسیر پرفراز و نشیب رو با شما و در کنار شما عزیزان طی بکنم. خیلیاتون به من لطف دارید، به من محبت دارید، در تلگرام با من در ارتباط هستید، صحبت میکنید، از مسائل و مشکلات خیلیاتون مطلع هستم. همینجا از خداوند بزرگ میخوام گره از مشکلات همه شما عزیزان باز بکنه. از شما هم میخوام برای همه دوستان دعا بکنید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.